نزد من یک جوانی آمد، روحی باش من با شما خلوت صحبت دارم، آدم نباشد. خوب مردم رفتن، مردم شین یازیر آدم ها سبک شوند، نزدیکتر شیست و حضرت که من خجالت هستم لیکن باید گویم زیرا که من محتاج هستم بفهمیدن جواب این. یک خانم است گفت من خدا زدگی است، گفت من با او زنا میکنم، گفت میر علاقه جنسی دارم. همون خانم به من پیشنهاد دارد که دختری منم گیر، دختر دارم، دخترم بالغ شده 18 تا 16 دختر به نکاح کرده میتیم تا گیرو، لیکن هر هفته یک بار قطعی خمم هم خوابگی کن. ببینید حال امروز امت اسلام حال شد. شاید اونا مسلمان هستند، خدا لعنت کند اون تو مادران. آخه این نکاح نیست، این حرام است. دیگر اون نکاح او با دخترش هرگز درست نیست. ببینید امروز زنهای تاجیکی ما رنگ حیوان شده هستند. دامادی که حکم فرزند دارد براش مثل شوهرش به او معامله میکند. و این نکاح ها حرام است، اینها رو باید از دیگر جدا کرد. روایت دیگر هم هست، حضرت ابن جریر میفرماید ان النبی صلی الله علیه و سلم قال فی الذی یتزوج المرأة فیغمز ولا یزید علی ذلك لا یتزوج ابنتها. رسول اکرم گفتن یک شخص یک زن نکاح میکند میگیرد، خوب در یک جایی میشوند، هم خوابگی نکردن، فقط دستی او را کپ دستی آغوشش کرده است، خلاص حالا کار دیگری نکرده است. این مرد دیگر نمیتواند دختری او را به زنی گیرد، دیگر نمیتواند با دختری او نزدیک شود. این چی؟ امروز حال چی هستین؟ و کان ابن مسعود یقول اذا قبلها فلا تحل له الابنة ابدا. این هم حدیث است، رسول اکرم گفتند وقتی که یک زن کسی بوسه میکند دیگر دختر او را گرفته نمیتواند، چه جایی حالا علاقه جنسی کرد باشد. خلاصه حرام است دادرای عزیز. خدا لعنت کند این تو زن هم، خدا لعنت کند این تو جوان مردم که به خوشدامنش رسد و با دختر اختی همچون مادر فرزنده زندگی کند. خدا این مردم لعنت کند.